هذا النور شفاء صدور. به نام خداوند بخشاینده مهربان نهایت با رحم. اما بعد، انیس قلب خود تنها خدا کن، خدا را در دل شبها صدا کن. ز خوف حق اگر اشک بریزی، به حال من دوست هم دعا کن. خدا یار و قرآن مددگار شما باشد. سلامت باشید. همه شمایان مسلمانان جهان را به عید قربان تبریک و تهنیت گفتند. به همه شمایان عدالت عمر، آداب عثمان، زیبایی یوسف، بایگری هارون، عقل لقمان، دولت سلیمان، صبر ایوب، راستی ابوبکر، علم حضرت علی، استاگی حضرت داوود، دعای 124,000 پیغمبران و محبتی که خداوند به کل پیغمبرانش دارد تمنا دارد. از درگاه خداوند مهربان در این روز عید خیر و سخاوت به همه شما و اهل خانواده اتان رحمت و مغفرت، سلامتی، خانه آبادی، بخت سفید، طاعت بندگی و برکت را خواهانم. خانه آباد و سرفراز باشد. عید قربان آمد و در مکه حج اکبر است. دوست را تبریک نمودن سنت پیغمبر است. عید قربان آمد و قربان نامت شوم. از برای علم حق دائم غلامت می شوم. نام اسماعیل را می خوانم با آوازی بلند، من اسیر خنجر خون ریزانت شوم. عید قربان آمد و قربانی کردن واجب است. این تاریخ هدیه از حضرت ابراهیم است. عید قربان بر تو مبارک باشد. همراه تو یاسین و تبارک باشد. در اوج فلک فرشته ها می خوانند، صد رحمت حق به امتان محمد باشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. عید سعید قربان مبارک باشد.